دوستان والنتیر لطفا در جاهای خودتون قرار بگیرید. خیابون فرست. دوستان والنتیر خالی کن. باز کن. بلکه در بسیاری از شهرهای جهان امروز ایرانیان همه با هم جمع شدند با یک شعار واحد: زن، زندگی، آزادی. و واقعا درود به شرف زنان ایران که اولین قربانیان این انقلاب نفس بودند 40 سال پیش. و درود به ایستادگیشون، به مقاومتشون، به شرفشون که در بدترین شرایط از ابتدا در صف اول مبارزه بودند و هستند. ولی امروز ما شاهد فقط مقاومت 40 ساله نیستیم. ما امروز شاهد اولین انقلاب زنان در جهان هستیم.
چون پدرانشون، شوهرانشون، برادرانشون و پسرانشون از اونها حمایت و پشتیبانی میکنن. ما برای چی امروز جمع شده ایم؟ برای اینکه همین آزادی که تو این کشوری که هستیم ازش بهره مندیم که هیچ نوع تبعیضی قابل تحمل نیست، وقتی از هر گرایش فکری یا سیاسی یا جنسی باشیم کسی کاری به ما نداره و این حق رو تحت لوای قانون به شکل برابر ازش بهره مندیم. همین آزادی، همین حقوق رو و همین برابری رو در ایران خودمون میخوایم. و فراموش نکنیم که بسیاری از ارزش‌هایی که دنیای آزاد غرب امروز ازش بهره مندند 25 قرن پیش با روحی اولین اعلامیه جهان حقوق بشر کوروش کبیر بود که حتی رئیس جفرسون در قوانین این مملکت با اقتباس از آن پیاده کرد. یعنی چی دوستان؟ یعنی ما صادر کننده فرهنگ انسانیت و برابری و آزادی مذاهب بودیم. خیلی قبل از این که اصلا امریکا وجود داشته باشه. امروز ببینید که افراد زیادی شهامت به خرج میدن. اهل تسنن از مولوی عبدالحمید بگیرید که با جرأت ایستاده و صحبت از تمامیت ارضی ایران میکنه، صحبت از برابری همه میکنه، صحبت از تمام مردم ایران میکنه صرف نظر از قومیت یا مذهب یا هر چیز دیگری. و ما امروز در میانمون همه جور تفکر داریم، حتی دینیاباوران. در یک واقعا بهش بگم یک رنگین کمانی که بهترین شکلش رو جیان عزیزمون بیان کرد. واقعا ما یک رنگین کمان هستیم. ایران یک کشور چندگانه است، زیباییش هم همون هست، با تمام گویش هاست، با تمام اقوامش، با تمام مذاهبش، با تمام اندیشه هاش. و من بارها به شما گفتم و باز هم تاکید میکنم بایستی این تکثر فکر رو داشته باشیم و همدیگه رو به چالش بکشیم، حتی با هم رقابت داشته باشیم، اما رقابت به مفهوم دشمنی نیست. واقعا چیزی که از شما به خصوص ایرانیانی که در کشورهای آزاد و دموکراتیک سالهاست که زندگی کرده اید این هستش که ما امروز واقعا بایستی فرهنگ سازی نوین رو در کشورمون داشته باشیم. این تنها کافی نیست که نهادهای سیاسی داشته باشیم یا ساختارهای حکومتی داشته باشیم. این تنها کافی نیست که اون زمانی که مجلس مؤسسان میاد و به رأی شما مردم ایران آخرین پیشنهاد خودش رو به مردم تقدیم میکنه که در یک رفراندومی نهایتا آینده سیاسی کشورمون را مشخص بکنیم. این تنها کافی نیست. تنها نهادهای مدنی کافی نیستند برای اینکه کاری بکنند که هرگز منحرف نشیم از مسیر دموکراسی، که باز قدرت متمرکز دست یک تعداد محدود بشه یا احتمالاً بریم باز به سمت چیزهایی که در خلاف قانون باشه. بایست یک فرهنگی رو ضمناً به دست بیاریم. این فرهنگ رو خیلی از ماها در خودش تجربه کردیم، تجربه عملی کردیم. بچه‌هایی که امروز در زندان‌های ایران زندانیان سیاسی هستند آرزوشون اینه که داشته باشن، چون هرگز تجربه عملیشو نداشتن. دست اونها رو بگیرید، بهشون بگید تنها نیستن، بهشون بگید ما صدای شما هستیم در جهان و جهان رو میخواهیم که پشت سر مردم ایران قرار بگیره. اصرار نکنید،
اصرار نکنید به یک نظامی که تا آخرین بدنش پوسیده یک میزنه نگهش دارید بخواهید اصرار بکنید باش مذاکره بکنید. وقتی یه ملتی در اکثریت داره میگه مرد بر دیکتاتور، شما اگر به دموکراسی و حقوق بشر اعتقاد دارید، شما اگر به حاکمیت یک ملتی اعتقاد و باور دارید، برای ملت ایران تکلیف روشن نکنید. ولی پشتیبانی بکنید از حق یک ملت در تعیین سرنوشت خودش. ما غیر از این چیزی از اونها نمی‌خوایم. و آخرین حرفی که لااقل من از جانب شما همیهنانم همیشه مردان تصمیمگیران بیان کردم این هستش که بدانید که ما هیچ چیزی به غیر از همت و غیرت مردم خودمون حساب نمی‌کنیم. اما هزینه آزاد شدن کشورمون رو بسیار پایین‌تر خواهید آورد اگر این بار در سمت درست تاریخ قرار بگیرید و به جای حس نظام پوسیده از ملت ایران حمایت. این صحنه هاست دوستان، این صحنه هاست که دنیا از روزی که مهسای عزیزمون رو از دست دادیم و جرقه این انقلاب جدید در ایران آغاز شده، الان 4-5 ماه ازش می‌گذره تقریبا، توجه کردید که برای بار اول از زمان انقلاب بسیاری از دولت‌ها، بسیاری از مجالس شروع کردن توجه کردن به این خواسته، شروع کردن به فکر کردنی که ما بهتر خودمون رو برای آینده‌ای پس از جمهوری اسلامی آماده کنیم. ولی دوستان، مردم خودمون و همچنان جهانی‌ها حق دارن از خودشون بپرسن اون خرر چگونه میتوان پر کرد؟ دوستان، ما در ایران و در خارج ایران به اندازه کافی خاطرتر خواهید کرد که ببینم چقدر امروز متحد هستیم، چقدر امروز فقط یک شعار بیشتر نداریم و برگردیم رو ریل آزادی و با هم یک پارچه و یک دست بایستیم و یک شعار بیشتر نداشته باشیم. این ما رو از سریع‌ترین راه رسیدن به مقصد و آزادی است دوستان. اینو نگذاریم سایبری ها و فضای توییتری نباشید که هی این برابر پاچه میگیرن. حواستون باشه. خوب میدونید چی دارم میگم، نه؟ قبول دارید حرف منو؟ پس بریم به سوی آزادی. خیلی ممنونم از همه شما، خیلی ممنونم. سلام عرض میکنم به همه شما و تشکر میکنم از اهالی واشنگتن و تمام برگزار کنندگانی که 20 هفته مداومه هر هفته در اینجا هستید و در کنار مردم ایران هستید. 44 سال از جنایات پیوسته جمهوری اسلامی گذشته. من امروز سخنانم رو به انگلیسی خواهم گفت، ولی میخوام از در واقع در مورد گروهی میخوام حرف بزنم که
به نظر من و به نظر بسیاری بیشترین بها رو دادند در این 44 سال و در مورد آنها صحبت خواهم کرد. As we stand here today, in these very minutes, there are courageous women and men from all walks of life throughout Iran who are standing up to their oppressors. They are standing up with empty hands but full hearts against a common enemy that continues to unleash hordes of vicious thugs, armed to the teeth, with orders to oppress. Many talk about how women are in the lead this time. They have always been in the lead. The women of Iran have paid the highest price over the past 4 decades, and they have been at the forefront of resistance and change throughout our history. Within days, the women of Iran were the first targets of the theocracy that took control of their destiny in 1979. It was women who were forced to marry. It was women who were subjugated to men. It was women who were banned from key positions of power. It was women who were counted as half of man in inheritance, in courts, and in their Sharia law. It was women who need their man's permission to travel. It was women who were raped before being executed. It was women who were splashed with acid. And it was women who were humiliated on the streets, beaten by immoral thugs who dragged them on the asphalt and threw them in vans only because they were women. Yes, it was women who paid the highest price over the past 44 years. But every minute of the day, the women of Iran stood strong and resolute. And today, they stand guard over the graves of Mahsa and thousands upon thousands of the victims of that regime and speak out in one voice, what's her name? What's her name? What's her name? No, my friends, it is not this time that women are leading the revolt against the religious apartheid fascism, but this time they're saying in one voice, enough is enough. The time has come. The time has come for us to take what is rightfully ours without anyone's permission. The time has come to determine our own destiny on our terms. The time has come for our choices, our rights, our demands on our lives to be respected for who we are and how we want to be. I ask myself, what can I do to help? I ask you who stand here with me, what can we do to help? I will tell you my answer, but you decide yours. I stand here and ask the governments of the free world and international institutions to open their eyes and ears, to open their hearts to the Iranian people. And if you can't help, stay out of the way. And if you can't help, stand out of the way and let us determine our own destiny. I ask, how many times do we have to cringe in pain when we see governments of the free world appease and accommodate the tormentors of my fellow Iranians? I ask, how many more times do you want to sit at the negotiation table and ignore the elephant in the room while you are mesmerized by the shiny nuclear object that they are holding up to your faces?
How many more times do you have to be proven wrong that decoupling is not your diplomatic joker card, but the noose around the necks of millions of Iranians? Millions of Iranians who are suffering because you chose to ignore the obvious, justice and human rights. The law and diplomacy are not a destination. The law and diplomacy are not a destination, but a means to the all-important destination of justice and human rights. As I stand here before the memorial of the president who stood for justice and human rights, thousands of miles away from the mayhem that is unleashed upon my people, I say, listen to Iran speak. Listen and open your hearts. Stand on the right side of history while an entire nation shouts in unison, woman, life, freedom. از شما میپرسم چند نفر از شما ایرانیان گوش کنید، چند نفر از شما ایرانیان در 40 سال گذشته عزیزی، رفیقی، همسایه‌ای رو در زندان داشتید یا اعدام شد یا کشته شد؟ دستاتون رو ببرید بالا، دستاتون رو ببرید بالا. چند نفر عزیز داشتید که کشته شده توسط جمهوری اسلامی؟ دستا بالا. چند نفر رفیق داشتید که در زندانه، که شکنجه شده؟ دستاتون رو ببرید بالا. حالا به هم دیگه نگاه کنیم، به بغل دستیاتون نگاه کنیم، چند دست بالا رفته. نگاه کنید و آگاه باشید برای این دستای بالا رفته نقشه دارن. دستای همو بگیرید الان، دست بغل دستیتون رو بگیرین. مهم نیست مشروطه خواهه، مهم نیست جمهوری خواهه، مهم نیست مذهبیه، مهم نیست خدا ناباوره، مهم نیست که چه عقیده‌ای داره، مهم نیست کرده، مهم نیست بلوچه، مهم نیست به هم عنگ نزنیم. کف خیابون کسی داد نزد میخواد جلو بشه. کف خیابون همه گفتن از کردستان تا زاهدان با همیم، هیچ که دنبال تجزیه نبود. کف خیابون داد زدن کردستان تنهاییه، زاهدان پشتیبانیه. نذارین در شبکه‌های اجتماعی بین جمهوری خواه و مشروطه خواه جدایی بیاندازن، برای اینکه روز جشن ما پای صندوق انتخاباته. پس از 44 سال ظلم و ستم بالاخره به دنیا ثابت شد که این رژیم واپسگرا اصلاح پذیر نیست و ما همه وظیفه داریم، یک وظیفه مهمی داریم. اگر میخوایم دیکتاتوری رو شکست بدیم، گام اول اینه که در ذهن خودمون طرز تفکر دیکتاتوری رو نابود کنیم. برای اینکه برای 44 سال جمهوری اسلامی بینمون اختلاف انداخته، جدایی، دیوار ساخته. این کنار اون نباید وایسته، این با این حرف نزنه، اون آدم درست حسابی نیست، این فقط یک بازیگره. گوش ندین مردم، ما همه زیر رنگین کمان تکثر باید جمع شیم. هممون وظایف مختلفی داریم، نقشای مختلفی داریم، ولی همینطوری که مسیح گفت دست به دست هم، دست تو دست هم پیروز خواهیم شد.
من خیلی خوشحالم دیروز تو جورج تاون ما با دوستا کنار هم بودیم با عقاید مختلف، ولی یک هدف: ایران آزاد، سکولار، دموکراتیک. اجازه ندین مردم بینمون اختلاف بندازن. ما همه با هم هستیم. بجنگ تا بجنگیم. ساید خیابون باز باشه. ببخشید. عجب موف من باشم همینجا تو I love you. خیلی ممنونم از همه شما، خیلی ممنونم. سلام عرض میکنم به همه شما و تشکر میکنم از اهالی واشنگتن و تمام برگزار کنندگان. چراغ